سخن گو از دشواری پرش نخستین بر این شیارهای زرد و تشت لب، بر این دشت سیم رنگ موشا، هنگامی که دریا فرا می خواند به کرانهای اسرار، به ستاره گم و بر فراز سر ابرهاست و در زیر پا گردابیز پیچان، تمام عمر گدازش و سوزش و تقطیر دردناک در انبیق تاریخ، به لالبازی شورها، به کشف ایرت خیز سرزمینها، به سفر ماجرایی در اشیا و پدیدها، در این آزمونها شکیب به نیروی گوارش خرد خود را سنجیدیم. دشوار است فریادمون در چکاچاک دشنای کین و خودخواهی گم می شد، ولی جوینده را حق است که بانگ کند، بگذارید اون را دیوارهای و گنگ و بت‌های چوبینه نشنوند، عصبها و قلبها می شنوند. مدام بر درهای بسته کوفتیم بکشایید، نوازنده چیره دستی در اون سومی نوازد، از نغمه‌اش لحظه های ستارگون و اندیشه های شفاف فرو می پاشد، مانند رقص آبنوسی دختران سیاه پوست که زینت های طلا دارند. انسان ها و موج ها و شعله ها با اون بر می جهند. بکشایید، می خواهم همه مروارید های روان خود را در پایش نثار کنم. این همه دیدگان تابناک و لبان پرسنده که مانند نوارهای خونین در لرزشند، چه هستی شگفتی ساده می زاد، چرا به سوی معبد بزرگ خورشید نمی پویی مگر برای خود نیستیم؟ از این دالان ذرات تا کوره الماس جستن کنیم، زیرا عذاب طلب ما را می پالاید و پایان تن آغاز روان است. اینجا شهری است پر از برزنهای سخنگو، جنگلی سنباشته از سایه های کبود، مرزاری است آراسته به گلهای محجوب، ارمغان پنجرهای گشوده، ارمغان پلکهای لرزنده، در کویر مرده فضا این واقعه سرسبزی است با نخلستان، کلبه‌های گالی پوش، قبیله‌های طربناک، ولی بادی بی‌رحم مانند رودخانه گلالود جاری است، پچ پچه تاریک تفتین و تفرقه از خانه به خانه می رود، در بیشه های سنوبر، در دبستان های نو ساخته، شعله غضب‌آلود چون نیش افعی همه جا را می لیسد، تندیس ها و مرمرها در دود تلخ گم می شوند، کبوترها نغمه خود را در گلو می دزدند. آه انسان را دریابید، ای دست هایی که خانه آزادی را راستید، به رقم ساتورهای خونچکان، به رقم گلهای سربین، این خانه را به خانه آرزو دوستی بدل کنید. اعجاز فرزند باور است و مغناطیس خود را از رگه تلاش ها بر می مکد، صخره با گلسنگ های ملون، گذرنده با گیسوان شبه رنگ، چشمه با چیناب جیم فام، افق سوزنده بر درختان مجعد، موج بی پایان تپه ها، همه سخت دلنگیز و سراپا تسلی و امید است، ولی در جرفای شب پرش خفه شبکور هاست، به جادویان شیشه زرد در آستین دشمن دیگر بودی و نقمند، بر ماست که در این کشتی بادبانی بر سکان استوار بیستیم، تا با گام خود فرسندی چنگ از راه آرزو را در ربردیم، با کاکایی ها با آسمان برخیزیم، تا افقهای شنگرفی را سیر کنیم، زمان را دریابیم که جاودان نیستیم، زمان را دریابیم در برابر آن پاسخگوییم. پس از تنین ناقوس کودکان همسرا سرود خود را آغاز کردند، شاهپرک ها و شنا در آوردند، سمنت های سپید در گل های آبی تکوتازی موزون را آغاز کردند، نوار رنگین کمان در آسمانی با ابرهای گسسته ظهور کرد، گویی بر قوس اسیریان رسم بازهای نور بر می جهند. اینک افق دور مانند آینه شفاف است و شقایق سرخ را مروارید ژاله ها ستاره نشین کردند، زندگی سایی سرگردان سخنان لغو یک دلغک، پنجه تدریجا خفه کننده یک سرنوشت دشخیم، پرپر احتضار یک پروانه در تابش فرار آفتاب نیست، جوی جوینده است غلطان بر ریگهای زرین، رزمنده با خزه ها و جلبک ها، همواره سوی دریای فراخ نیلیفام می رود تا به بخشی از تاریخ بدل شود، در اون رزم و رنج تو امانند، تا
تا قلب تپنده را به سنگواری از لعل بدل کنند، به گنجور زمانه بسپرند. اون را زنگ و کپک و موریانه نمی جبد. از اون آجوری برای کاخ سرنوشت در سیاره لاجوردی ما می سازند. خوشبختی نه در متن زبور است، نه اون سوی مرگ، نه در شعله های شراب است، نه در برق سکه ها. خوشبختی نه خرافه عاجزان است، نه اصاره خاری و بردگی دیگران. اون را این سوی مرگ با سه صلاح اجازگره کار و پیکار و همبستگی می سازند. ماه غبارآلود با چهره گچین از لای ابرها نور خود را چون شبه بر علفها و آبهای راکت می کشاند. خاطرها گاه نامطبوع مانند لمس زالوهای چرب چندشاور است. چون ورزاهایی بودیم کلان که در گلهای چسبناک به زحمت می رفتیم. سه چهره داشتیم دیروز، امروز، فردا. یعنی جهان را در لحظات چرخش بزرگ، در لحظات تنش بزرگ، در لحظات سرنوشتیش دیدیم. غبار کسالت را از پیکر فرو روبیم با امید به شعله های سرگاهان در دل سکوت دلربای سپیددم محو شویم.